یک ریزه وضاحت امروز میخواهیم چرکی من جامعه ازمو خصوصا من زارتاون یک چیز یعنی پر رواج افتاده که این روز ما وجهش خبر نمی بجلی که مورد چرا تمام جیغ میزنه اگو ریزن درین بلینزی این پیغام رازی خاطر مگم که دخل از ما یک از نقایسی یا یک رواجی بدی دبین شادی حالا و دبین سکول فنکشنز کو خیر ما شاهدی ازی هستم که یک چند غیر حاضره مهمانان را ما در شادی حال خواسته بود وقتی بجلی رفت یک کمی رقم جیغ شد و بعد از او کسته گرینج تکید مقدم که مثلا مهمانان انتهایی یک بد تاثیر خواهد گرفته بوده امروز ما میخواهیم در این بجلی که مایم شما جیغ میزنیم که بجلی بورم نمی جیغ زدور خو من تا این روز را نفهمیدم که برای چیز اگر خوب اگر دزو بجلی زود مایا خوب مود زیبات جیغ دی تمام مود همین یک پیغام این روز تمام والدین ششته امیر ازیوات زمانی سوسایتی خوب منو دخل از ما باعث اگو شایسته کار نیه همین چیز را خصوصا به شادی حالات مهمانای از دوستا از گروه ما ولو مهمان هر کس هر قسم مهمان باشه و یک رقم یک بدنظمی یک پیغام خوب نمورا این رازی خاطر گفتم که امیر چگلوی اخیر یک بسیار خوبصورت پیغام داره که مو قدیقه بسیار قلیل آبادی خو این روز سندھ پنجاب 12 کروڑ آبادی نصف پاکستان آبادیش پنجاب و همین رقم سندھ KPK کشمیر و مو شمو یہ از یک نعمت کم نیسته که قنجقه بسیار ریزه آبادی خو مو امروز قبولیت داریم در پاکستان امروز دمنه فرهنگ پاکستان دمنه کلچر پاکستان شما امروز نشان میدین این رقم یقینا مو این رقم است در هر بخشی زندگی در بین از ملک شما اینمی قدر اکسپتنس دارین اینمی قدر که شما قبولیت دارین و اینمی قبولیت شاید از هر نگاه شاید از منه هوم لنده که باشه شاید دمونج قدر نباشه دمونج قدر تبریز قدر نباشه دمونج شاید قدر نفیمون مورا مگر دینی مولگمی رقم دام سایه مول شما میگنه لہذا اینی رقم یک پیغامات رامو از گذشته 20 سال از 25 سال هر قسم دهشتگردی را هر قسم تعصبانه که کوشش شد سازشا شد دمنه زشار مو شمو یعنی می تمام چیزا را مد نظر اشته نیشتیم که دوری بین بین مختلف اقوام بین مختلف کلچر بین مختلف مذاهب بین مختلف زبان ها و اینمی چیز را مو شما باید همیشه دیلیم چرا اگر میخواین نیمی رقم که دینمزی حال شما با ششته نیمی رقم پیسفول نیمی رقم پرامن زندگی کنیم برای زو ضروری است که مو باید کلچر یک دیگه قبول کنیم باید یک دیگه خود بپذیریم باید عقاید یک دیگر دیشار زندگی مقاید یک دیگه خود کسر احترام داشته باشیم باید نفرتات دور شدن باید امو رقم کی زبان اینجا مادن امی رقم کی زبانی پنجابی برایشی قابل احترام است یعنی می رقم هزارگی زبان از مو شما برای از مو باشه مو از اونا را قبول کنی اونا از مو را قبول کنن یک بلوک مسائل علمی جهالت دبله بسیار مختصر گپ میزنم چون ما همیشه بله استیج مایم بس موری مجلس ردم باید توخ کنه گپ بیاد آخری مجلس و اکثر مردم برای ازی شاید امدا باشه که ریزلت جو بچای خود بینگن روی دروی خود پیشنا سال بود یا زود پیشتر بود در فنلند وزیر اعظم شماد یک پالیسی داد که اسمت صاحب شاید خبر باشه بله جیب چی بله زیبورا مسائل شاید منه یا پرایمری سیکشن بود یا پورا سکولینگ سیستم را از منش ایگزیم را بدل کرده یعنی و پورا موت جشن گرفت خصوصا بچه والدین او امی اگزام سالانه را بخی از منه سکولینگ سیستم خود بدن شما سرش که امروز فنلند در منه یورپ در پورا دنیا کستا ایژوکیشن سیستم چی سره چرا؟ دیگر رمازی خاطر نموگم که لندن سکول ای اتارتی داشته شکل ختم بیدن یہ نیشنل ایژوکیشنل پالیسی ہے یہ پورا پاکستان بلیزی فیصلہ گرفته میکنه ما پیغامی که دمنه زو بودگویی ہے که اونا زیادتر بچه را تربیت برای اگزیم نمونه برای تیاری پورا سال را برای زینا نه که او پاس شونه دمنه ایزم بلکه تیاری از اونا ٹیچرز والدین پورا سیستم او
مو بچه را میخوای برای ازی تیار کنه که او در مستقبل چی رقم زندگی داشته باشه. ما از اسکول گپ نزدیم، ما از پورا سیستم گپ زدیم، ایژوکیشن سیستم که وقتی باشه گپ بزنیم من ایزو ٹیچرز، اسٹوڈنٹس، والدین ہر بخش زندگی است. لہذا اونا کستا این روز از خاطر در دنیا کستا فنلند ایژوکیشن سیستم چی در دنیا است تمام بال است، اسکولینگ سیستم چی وجه شی است که اونا بچان از پس یزید نزد که تو حتما باید پاشونی. اونا از یک دم کچا چیز مقصد چیه که مستقبل فیوچر لایف را باید کستا بلش کار ٹیچر، اسٹوڈنٹ، والدین، پورا سوسائٹی باید از پس ازی مو بلگیم که فقط هدف وہ این باشه که بچه پاس شد یا بچه A گرید بگیره یا B گرید بگیره، بلکه هر بچه را شناسایی شده از پس اگزم اونا تمام روز از پس ازی را باشه که ما A B دونگه چون دمانه یک کلاس یک نفر اول هم نمیتونه، یک دنه دوم هم نمیتونه، دمانه کلاس 40 بچه یا 30 بچه. چرا مو هم خیال از من پرایویت اسکولینگ از مو امی قدر باوجود که ایژوکیشن پالیسی ہے بلوچستان حکومت ہے فیڈرل حکومت ہے مگر امی قدر اهتمام میگم یک گروپ فنکشن یک گروپ تقریبات را شروع خودون چی منیش اضافه تنستین و ایژوکیشن سیستم از مو این اجازت میده که یک گروپ تبدیلیه را برای سوسایتی خو برای اسٹوڈنٹس کو خودون نور بمیتنی که شما تنستین بنیزی علاوه ازی که شما ٹیکسٹ بک را بدل نمیتنی یک گروپ چیزا را میتنی مگر یک دا بلیزی ما این روز نظر مهیه ما بلیزی کسا کم بشنو و شما بشنو پرایویت ایژوکیشنل دوستای مو بلیزی بیشه یک دا بردنی فالتو را مو چی رقم از بلی بچای کم میتنی یک و دوم مو واقعی میتنیم امی ایبیلیتی منیز مو هسته امی قابلیت منی تمام از مو هسته که مو بچای بجای ازی که ایگزیم پاس کدوره تارگیت کنیم مو امورا هر اسٹوڈنٹ خاصیت چرا فهمیده مو برای مستقبل ازو کسته چرا اگلای عمل چرا برای مستقبل ازو کسته اونا تیار از خاطر مو کوشش میکنیم ما نمیگم که شما این حق را داشته باشین یا شاید اختیارت ندارین اسکولای از مو بله ازنا ایژوکیشن ڈپارٹمنٹ را اینا رو واچ منا مگر مو شما کم سے کم بله ازی کی اگمی کانسپٹ را منی خودون کو منی اسٹوڈنٹس منی ٹیچر منی والدین تیار کنیم که هر بچه از خود که خاص کوالیتی داره چرا مو کوالیتی از دور کستا مو بال نبریم این روز بخیال از ما زی سرکاری ملازمت که زیاد منافع بخش راہ زندگی بزنس ہے مو دمنے اسکول ایج قدم شروع کیا قدم وہ کستا بچائی خو بطرف بزنس شاید کستا منی ٹیکسٹ بک از مونا باشا زیادتر بلی ڈاکٹر انجینیر فلانا زگو امروزم زگو اسٹوڈنٹ کورسان کو بخیال از ما 99% والدین و بچہ میرے میں خواہ یا ما ڈاکٹر جور مشم یا پائلٹ جور مشم یا انجینیر جور مشم مگر این روز دنیا را بل گیٹس نشلانا این روز کستا این روز دپنے پاکستان ہر چند خرچہ بھلے پولیو مایا اور اگو ڈاکٹر اگو چیزن اور اگو ٹاپ بزنس مین دنیا کستا پہنچے این روز تمام کچترین ادارہ خیریہ توسطی بزنس و کاروبار و ملچی نیشنل کمپنیاں میں چھے موچرہ بچائے خود کسا ہے کہ ترقیب ندیم تمام موچرہ اس پاس ازی لگیا باشن کی ڈاکٹر جو شو یا انجینیر جو شو این روز ما نمی خواهیم شما بودیم جور نمیشه یک زبان قدر زیاد ڈاکٹر پیدا کنیم که در پیش پریس کلب ششته باشه مگمو بے نوکریم اگر اگویش مخبار میں خواهیم این قدر زیاد انجینیر مو پروڈیوس کدیم در بلوچستان که امروز در نامی انجینیر بیروزگار سوسائٹی جوڑ کرے مطلب امروز کستا انجینئرز بے روزگار انجینئر کستا یک ادارہ جوڑ کرے کہ وہ نوکری نہ کرے مگر مواقعی بزنس منے دنیای منے آئی ٹی رفتہ منے زی رفتہ ما خواہش من کہ ہم بچائے مو و ہم اسکول مو ہم سٹاف مو ہم تمام ادارے مقادر کستا بچائے پر کستا کم بیش ما بزنس مین نہیں ما خبر نہیں مگر ما مگم باید کستا بچار بطرف یک گلوک رہائی دیگر بڑی شواز کرے یک گلوک رہا را فقط نچس پنیم کی یہ نیچز جوز کے بسی منارا کستا باید زول بدری کلاسا باید دو فاگن کنی خاصیت ازیچی ہے ایجوکیشن کو این روز کل ضروری چیز است کہ اگر تو بری بزنس هم مونی کو تو باید ابو تعلیم داشته باشی که کمپیوتر رو بهتنی یک چیز نوشته بهتنی مگر ما بودیم باید مو برای بچای خو برای مستقبل بچای خو یک دینی دنیا رو
واس کنیم و اونارا کستا مختلف فیلدهای دیگر هم کستا اونارا آگاه کنیم، اونارا کنوش گایڈ کنیم که اینا بیتنا علاوه ازی که فقط دغم اگزیم باشه پدرشم بگه که بابا والدینم بگه که بچه این دفعه باید فصل باید بچه ای گرید باید مو کستا یک بلوک ابیلیتی یک بلوک خاموش پوشیده کوالیتی ها دمین اینزی بچه هست. یک کوتیشن ایمی امبانی یک گودن افداخ چیز امبانی دمین اینجیا این روز دمین دنیا کستا دمین 4 پارت پنجم ششم ٹاپ 10 سرمایدار دنیا کی اونو مگا ما اگر ما دا زندگی مگا ما خوش نداشتم و اینا خوشم ندارم بریزی که دو کس فقط مگا ما میخوایم سرکاری ملازم باشم، ما میخوایم ملازم باشم بجای ازی که بنی قصوش من یا قدر محنت منی که تو یک سرکاری ملازم باشی اگر تو نیم زور هم دمنه بازار رفته دمنه بیزنس درون شده تو عملا کار کنی تو از یک پروفیسر غیر سر ششته از یک پروفیسر از یک دکتر کده زیاد تو کسته من دنیای جدید من کاروبار و من تجارت و من بیزنس تو اپورچونیتی داره که ترقی کنی دیگه زیاد وقت شما نمیدم یک جهان تشکر و در آخر مبارکباد میدم لندن اسکول پورا صاف پورا مسئولین چرا و امیر رقم والدین را ادایی خوشی بچای خوشی مشارک شدن و خصوصا بچای کی ما چون که باز مفلین رئیس با بله فست و سکن نمورو شما یک سالی کیریر یک سالی خورا شما یک قدم یک زینه بالتر رفتین شما ولو پوزیشن گرفتین نگرفتین شما کستا یک زینه را بال رفتین همیشه کوشش کنید که امیر رقم زینه های خورا موافقانه پیش بریم. بسیار زیاد مبارک و یک جهان تشکر است.